پدر با پسر گفت بقر که تو آدم نشوی جان پدر. حیف آن عمر که ای بی سر و پا برای تربیت کردن سر. دل فرزند از این حرف شکست، بی خبر از پدرش کرد سفر. رنج بسیار کشید و پس از آن زندگی گشت به کامش چو شکر. عاقبت شهرت و والایی یافت، حاکم شهر شد و صاحب زر. چند روز بگذشت و پس از آن امر فرمود به احضار پدر. پدر آمده از راه دراز نزد حاکم شد و بشناخت پسر. پسر از غایت خودخواهی و کبر نظر افکند به سر و پای پدر. گفتی که آدم نشوی، تو کنون حشمت و جایم بنگر. پیر خندید و سرش داد تکان، این نقطه برون شد ز این در. من نگفتم که حاکم نشوی، گفتم آدم نشوی جان پدر.